وقتی بقیه دنبال هیجان تو دل یه کنسرت شلوغ یا یه پاساژ پر از آدم هستن، تو تمام مدت داری به یه چیز فکر میکنی: کاش زودتر برسم خونه. آیا تا حالا شده که وسط یه جمع بزرگ باشی و احساس کنی مغزت داره ارور میده؟ انگار که داری توی استخر پر از صدا، نور و انرژی غرق میشی. این فقط یه کمروی ساده نیست. این واکنش نشونه یه سیستم عصبی کاملا متفاوت و فوق‌العاده دقیقه. اگه از شلوغی متنفر هستی، بدون که یه دلیل عمیق روانشناسی و حتی بیولوژیکی پشتش خوابیده. توی این ویدیو قراره بفهمیم چرا تو اینجوری هستی، چطور میتونی جلوی این اضافه بار حسی رو بگیری و چطور این تفاوت رو به نقطه قوتت تبدیل کنی. تا آخر ویدیو با من باش تا بفهمی که تنها نیستی و کلید آرامش تو کجاست. حسش رو میفهمم. وقتی وارد یه مکان شلوغ میشی، برای بقیه یه دور همی یا یه اتفاق معمولیه، ولی برای تو انگار یه سیل از اطلاعاته که داره وارد مغزت میشه. صدای بلند خنده ها، بوی تند غذا یا عطرها، نورهای چشمک زن، صورتهای مختلف. مغز تو اینها رو فقط پردازش نمیکنه، بلکه جذب میکنه و عمیقاً تحلیلشون میکنه. شاید همیشه مهمونی ها رو به بهونه خستگی کنسل میکنی. شاید خرید کردن توی جای شلوغ برات شبیه یه کابوسه. شاید توی محل کار پشت میزت احساس امنیت بیشتری میکنی. شاید بقیه حتی بهت بگن لوس یا ضد اجتماعی، اما حقیقت اینه: شما احتمالاً یه فرد بسیار حساس یا HSP هستید. یه ویژگی شخصیتی که حدود 20% از جامعه اون رو دارن. 20%، یعنی شما کاملا نرمال هستید. کل قضیه برمیگرده به چیزی به اسم عمق پردازش عصبی. مغز یک فرد معمولی مثل یک فیلتر عمل میکنه که بیشتر اطلاعات غیر ضروری رو میندازه دور. ولی مغز یک HSP این فیلتر رو نداره یا خیلی ضعیفه. هر چیزی که میبینه، میشنوه یا حس میکنه با جزئیات کامل و عمق زیاد پردازش میشه. اسکن‌های مغزی نشون میده که بخشایی از مغز که با ادراک همدلی و توجه به جزئیات مرتبط هستن در افراد HSP فعالیت بیشتری دارن. این یعنی اضافه بار حسی. شلوغی برای تو یعنی اضافه بار حسی، مثل اینکه همزمان داری 10 تا فایل حجیم رو دانلود میکنی و سیستم هنگ میکنه. همدلی بیش از حد. نه فقط صداها، بلکه احساسات آدم‌های اطراف رو هم عمیق‌تر حس میکنی. اگه کسی ناراحت باشه، تو هم ناخودآگاه سنگین میشی. تو مسئول حال بقیه نیستی، اما مغزت مسئولیت رو احساس میکنه. نشخوار فکری. چون همه چیز عمیق پردازش میشه، موقعیت‌های اجتماعی رو تا ساعت‌ها یا روزها بعد دوباره توی ذهنت تحلیل و بررسی میکنی. آیا حرف درستی زدم؟ آیا اونا ناراحت شدن؟ پس تنفر شما از شلوغی در واقع یک واکنش دفاعی سالم برای محافظت از سیستم عصبیتونه. حالا که میدونیم چرا اینطوری هستیم، وقتش ابزارها رو برداریم و یاد بگیریم چطور بدون فدا کردن زندگی اجتماعیمون از خودمون محافظت کنیم. مدیریت محیط. زمانبندی فرار. اگه میدونی قراره بری یه جای شلوغ، از قبل به خودت بگو من 2 ساعت میمونم و بعد میرم. یا اینکه قبل از شروع اوج شلوغی کارمو تموم میکنم. این کار به مغزت حس کنترل میده و اضطرابت رو کم میکنه. وسایل اضطراری HSP همیشه همراهت باشه. هدفون یا هندزفری و یا یه شیء کوچیک ضد استرس که بتونی دستکاریش کنی. پیدا کردن لنگر. توی مهمونی ها دنبال یه گوشه دنج، بالکن یا حتی توالت برو. فقط برای 5 دقیقه اونجا نفس عمیق بکش و ریست کن. این کار برای تو یه نیاز حیاتیه، نه یک عیب. استفاده از قدرت درونی HSP.
قدرت پیشبینی. چون تو جزئیات رو عمیق میبینی، میتونی مشکلات رو زودتر از بقیه تشخیص بدی. این یک ابرقدرت در محیط کار، روابط و زندگی روزمرته. زمان تنهایی. بعد از هر رویداد شلوغ، 1 ساعت رو به خودت اختصاص بده. نه موبایل، نه تلویزیون. فقط سکوت و آرامش برای شارژ کردن. این رو حتما توی برنامه‌ت بذار. بدون ریکاوری، توانایی عمیق پردازش تو کار نمی‌کنه. نه گفتن بدون عذاب وجدان. یاد بگیر بدون عذر و بهانه‌های پیچیده بگی نه متشکرم ولی این مهمونی برای من شلوغه. آدم‌هایی که دوستت دارن حتما درکت خواهند کرد. مهمه که یک نکته رو تفکیک کنیم. حساسیت بالا یا HSP یک ویژگی شخصیتی مثبته. اما اگه این تنفر از شلوغی باعث شده که نتونی از خونه بری بیرون یا به خاطر ترس از حمله پانیک از موقعیت‌های اجتماعی دوری می‌کنی و یا اینکه احساس کنی گیر افتادی و کنترلی روی خروج نداری. در این صورت دیگه فقط بحث HSP نیست. ممکنه سیستم عصبی شما دچار اضطراب شدید شده باشه و نیاز به کمک یک متخصص روانشناس یا مشاور داری. اونها میتونن با تکنیک‌هایی مثل مواجهه درمانی یا تمرینات تنفسی عمیق بهت کمک کنن تا مغزت رو برای تحمل بیشتر آموزش بدی. حساسیت بالا یا HSP یک هدیه است. اما اگه داره زندگیت رو محدود میکنه، دیگه وقتشه که دنبال یک کمک حرفه‌ای باشی. پس یادت باشه تنفر از شلوغی به این معنی نیست که از آدم‌ها متنفری. تو فقط داری از سلامت روانت محافظت میکنی. جامعه ما به اشتباه شلوغ بودن و برونگرا بودن رو نرمال میدونه. اما این تفاوت توئه که تو رو خاص میکنه. تو همون کسی هستی که میتونه جزئیات ظریفی رو ببینه که بقیه ازش رد میشن. تو همون کسی هستی که میتونه عمیقاً فکر کنه و ارتباط برقرار کنه. قدرت در سکوت شماست. اون رو قبول کن و باهاش زندگی کن. حالا نوبت توئه. آیا تو هم از مکانهای شلوغ متنفری؟ به هم بگو و توی کامنت ها بنویس. اولین کاری که برای فرار از شلوغ انجام میدی چیه؟ اگه این ویدیو بهت کمک کرد خودت رو بهتر بشناسی، لطفاً لایکش کن و تا ویدیوی بعدی آرامشتون رو به خدا می سپارم.